درود بر شما دوستان همراهان عزیز مجموعه حساب تویو. بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه ها رسیدیم به قسمت 11 ما در این بخش از فصل خودمون هستیم. اولین قسمتی که مرتبط با تمرینات حسابداری خزانه است. خب ما در فصلی که تا الان پشت سر، در قسمت‌هایی که در واقع پشت سر گذاشتیم، من قدم به قدم براتون حسابداری خزانه رو آموزش دادم. از اصطلاحات خزانه، ساختار خزانه، وظایف خزانه، نمونه اسناد خزانه و یه پرسش و پاسخ هم داشتیم. حالا رسیدیم به 3 قسمت آخر. 3 قسمت آخر تمرین‌های خزانه است که من براتون تهیه کردم. قراره که این تمرین‌ها رو بازم نمونه سند دیگه داخل نرم افزار ثبت بکنیم و بیشتر تسلط پیدا کنیم به این بخش از حسابداری. پس موضوع امروزمون حسابداری خزانه است و این ویدیو تمرین اول مرتبط با حسابداری خزانه است. خب من یه همچین تمرینی رو براتون درست کردم. رویدادهای مالی زیر مربوط به مؤسسه فراز، اونا رو تو نرم افزار ثبت کنید. 7 تا رویداد مالیه که این رویدادها هر کدومشون نشون دهنده یه اتفاقن، یه رویداد مالی هستن که باید داخل نرم افزار ثبت بشن. رویداد بسیار بسیار ساده و آسونی هستن. انتظار اینو اصلا نداشته باشین که با چیز عجیب غریب و سختی بخواید روبرو بشین. نه، کاملا راحت و آسونه. کلا حسابداری خزانه حسابداری بسیار راحتیه. در کنار حساسیت بسیار بالا و اهمیت بسیار بالاش، از نظر فرایندی خیلی ساده است. بریم سراغ رویدادهامون. رویداد اول در تاریخ 1/1402 افتتاح حساب بانک سامان با مبلغ 500,000 ریال. خب میریم سراغ نرم افزارمون. البته بذارید نمونه سندش رو ببینیم. نمونه سند افتتاح بانکی این مدلی میشه: موجودی بانک ریالی بانک سامان 500,000 تا. معمولا خب وقتی یه افتتاحی صورت میگیره، این افتتاح از سرمایه شکل میگیره. البته باز بستگی داره که این افتتاح اصلا افتتاحیه شرکت باشه یا نه، افتتاح یه حساب بانکی باشه صرفاً برای استفاده های جدید که اون موقع میتونه مثلا از موجودی یه بانک دیگه انتقال پیدا بکنه یا از موجودی صندوق ما صندوقو کاهش بدیم و یه بانکی بسازیم. حالا ما با اون طرف قضیه که به سرمایه بسته شده خیلی کاری نداریم. فرضمون بر اینه که این شرکت تازه تأسیسه و یه بانکی رو تأسیس کرده، پس طبیعتاً میایم با حساب سرمایه میبندیمش. میریم روی نرم افزار سپیدار، میریم تو بخش سند حسابداری جدید. خب اینجا میگیم افتتاح بانک سامان. من قبلا تو تمرینات قبلی خب بانک سامان رو به عنوان تفصیلی ساختم، پس دیگه نمیسازمش. فرض اون بر اینه که این همون بانک سامانه. میام تو تفصیلی ها بانک سامان رو انتخاب میکنم، شرحش هم میزنم همین شرح بالا. مبلغ شرح بود 500,000 تا. پس ما تو افتتاح هم همچین ثبتی رو میزنیم، ثبت جدایی نداره. اینجا حالا میایم به سرمایه میبندیمش. فرضاً حالا سرمایه نگفته چه شخصی، میگیم مثلا سرمایه مجید محبوبی که سهام داره. اینجا هم 500,000 تا رو میزنیم و ذخیره میکنیم. فرممون رو خام میکنیم برای رویداد بعدی. خب من وارد اسلایدهای پاورپوینت میشم، میریم رویداد بعدی. رویداد بعدی میگه افتتاح صندوق دفتر مرکزی با مبلغ 800,000. بازم یه همچین ثبتی داره، مثل بانک یه طرف صندوق ما بدهکار میشه، افزایش پیدا میکنه، یه طرف هم سرمایه افزایش پیدا میکنه. خب من میرم روی نرم افزار سپیدارم، اینجا شرحش رو میزنم. بچه‌ها یه نکته خیلی جالب که من رعایت نکردم، این رویدادهای مالی ما تاریخ دارن. ببینید الان من میرم توی قسمت فهرست اسناد سپیدار. این سندی بود که بابت بانک من ثبت کردم. اینجا تاریخشو 16/10 یعنی امروزه که دارم ویدیو رو میگیرم. خورده اینو باید تغییرش بدم 1402-0101، چون تو رویداد من برگردم قبلی. ببینید اینجا بانک سامان گفته 1/1 افتتاح شده. من اشتباها اینو توجهش نکردم، سندمو به تاریخ روز زدم. پس من اصلاحش میکنم و دوباره ذخیرهش میکنم. همین، کار خاصی نداره، یه اصلاح کردنی که تو نرم افزار راحت انجام میشه. دوباره اینجا باید بزنیم 1402-0101 افتتاح حساب صندوق.
دو تا آرتیکل باز میکنیم. حالا یه نکته خیلی جالب، ما میتونیم سندمون رو به صورت تجمیعی هم بزنیم. بذارید اصلا این تجمیعیش بکنم که جالب تر بشه. ببین من همین حساب بانکی رو باز میکنم، به جای اینکه برم برای اونم یه سند جدا بزنم که اگه جدا هم بزنم اشتباه نیست، میام اینجا یه اسلاید باز میکنم. چقدر بود؟ بگیم اول ریالیشو میگیم، صندوق ریالی، اینجا میگیم صندوق دفتر مرکزی. میخوام مدل‌های مختلف براتون ثبت بکنم تا حتما تو ذهنتون ساختارش این مدلی شکل نگیره که باید یه مدل بزنیم. اینجا شرحشو میزنم افتتاح صندوق. بعد اینجا هم میزنم افتتاح بانک سامان و صندوق دفتر مرکزی. ببینید همیشه ما نباید سندا رو دونه دونه بزنیم، اتفاقا این مدلی تجمیعی بزنیم بهتره. من اینو جابجا میکنم میبرم بالا، اینم میکنم 800,000 و این طرف که به سرمایه بسته میشه اینو یه 800,000 بهش اضافه میکنم. یعنی مجموع این دوتا رو میام اینجا میزنم که بالانس بشه. چقدر باید بزنم؟ باید بزنم 1,300. الان بالانسش انجام شد، ذخیره میکنم. در واقع دوتا رویداد اومدم یکیش کردم و یه سند ثبت کردم که کاملا هم درسته. اتفاقا بهتره اینجوری بزنید، تعداد اسناد کمتر بشه، دردسر کمتری خواهید داشت. چون تو یه روزم انجام شده، خب خیلی این انجام میشه. چون اگه تو یه روز انجام نشده باشه نمیتونیم یه سندش بکنیم. البته تا 7 روز میتونیم ما تجمیم بکنیم، اونم مشکل نداره، ولی در کل یه روز بوده دیگه، خیلی راحت یه سند میزنیم. تو تاریخ 5/1 پرداخت حق بیمه وسیله نقلیه به مبلغ 12,000 ریال از محل حساب بانکی. خب ما بانکمون رو تأسیس کردیم، صندوقمون هم تأسیس کردیم، حالا در واقع افتتاح کردیم. حالا یه هزینه اتفاق افتاده به اسم حق بیمه وسیله نقلیه که باید از بانکمون پرداختش کنیم. یه همچین سندی رو باید بیایم روی نرم افزارمون ثبت بکنیم. هزینه حق بیمه وسیله نقلیه بدهکار، موجودی بانک ریالی، بانک سامان، بستانکار. وارد سپیدار میشم، یه سند جدید باز میکنم، اینجا میگم هزینه بیمه وسیله نقلیه. دو تا اسلاید باز میکنم، امیدوارم اون حساب هزینه رو داشته باشیم. اینجا یه بیمه می نویسم، بیمه خب نداریمش. اگه داریم من نمیبینمش. خب میریم میسازیمش. میریم توی سیستم همون حسابداری درختواره، میریم توی هزینه‌های عملیاتی. حق بیمه وسیله نقلیه تو چه حسابیه؟ تو میتونه سایر هزینه‌های عملیاتی باشه. اینجا میایم، بذارید یه نگاه هم بکنیم اینجا رو. خب حالا مهم نیست، یه دونه میسازم. شما باید دقت کنید حتما اگه مثلا حساب معینشو داشتید یه دونه جدید نسازید، اما برای من خیلی الان مهم نیست، لزومی نداره خیلی بخوام دقت بکنم، وقت شما رو هم بگیرم تا به حساب معین دقیقاً درستی ارتباطش بدم. اینجا میگم هزینه حق بیمه وسیله نقلیه یا بیمه شخص ثالث هم میتونیم بذاریم. بذاریم ببینم شخص ثالث داشت یا نه، من تسلیم نمیشم. بیمه پرداختی نه این نیست. خب مهم نیست، بذارید یه دونه بسازیم. بیمه وسیله نقلیه همین اوکیه. تفصیل پذیریش هم میزنیم، ذخیره میکنیم. خب میریم سراغ ثبتمون. اینجا یه بیمه می نویسم، یه نقلیه می نویسم. خب پیداش کردم. تفصیلی هزینه چی بود؟ مرکز هزینه. پس مرکز هزینهش که اداریه رو انتخاب میکنم. حالا میتونه مرکز هزینه دیگه هم باشه، این وسیله نقلیه شاید اصلا تو مرکز هزینه اداری نباشه، اما فرض ما الان اینه که تو مرکز هزینه اداریه. این ورق قضیه هم بعد بانک هم انتخاب کنم. یه ریالی میزنم، موجودی بانک ریالی، تفصیلیم هم میشه بانک سامان. هزینه شو بانک سامان دادم دیگه. خب بانکمون چون کاهش پیدا کرده بستانکار میشه به مبلغ 12,000. حق بیمه هزینه اتفاق افتاده، اینجا بستانکار بدهکار میشه، بانک بستانکار میشه، هزینه بدهکار میشه. تمام، ذخیرهش میکنم و میرم سراغ اسلایدمون. اینم بذارید خامش کنم.
بریم سراغ رویداد بعدی. رویداد شماره 4، پرداخت هزینه تعمیر وسیله نقلیه از محل صندوق به مبلغ 14000 ریال. یه در واقع سند مشابه قبلی رو داره، ولی با این تفاوت که هزینه تعمیره و پرداختش هم از بانک انجام نشده، از صندوق پرداخت شده. بریم سراغ سپیدار. خب اینجا میگیم هزینه تعمیر ماشینالات بود. داره ماشینالات. 2 تا اسلاید باز میکنم، شرحاش رو کپی میکنم، اینجا یه تعمیر مینویسم، ببینیم ماشینالات داریم یا نه. هزینه تعمیر و نگهداری ماشینالات داریم. خب تعمیر و نگهداری وسایط نقلیه ماشینالات. مرکز هزینه‌ش هم حالا دیگه خیلی منطقی نیست ما توی دفتر مرکز هزینه اداری ماشینالات داشته باشیم. ماشینالات منظور ماشینالات خط تولیده. یه مرکز هزینه میسازیم برای اینکه یه اون حالت طبیعی سناریو اون حفظ بشه. میگیم خط تولید مثلا شماره 1 و به مرکز هزینه خط تولید تخصیصش میدیم. کد معینمون هم اینجا چی میزنیم؟ از کجا پرداخت شده هزینه؟ از صندوق. پس اینجا من یه ریالی مینویسم که صندوق ریالی رو بتونیم پیدا کنیم. تفصیلیش هم میشه خود صندوق دفتر مرکزی. مبلغش هم بود 14000 تا. هزینه 14000 تا بدهکار شده، افزایش پیدا کرده. صندوق ما 14000 تا کاهش پیدا کرده، چون محل پرداخت ما از صندوق بوده، پس صندوق باید بستانکار بشه، کاهش پیدا کنه. ذخیره میکنم فرمو. به همین راحتی مثال شماره 4 رو هم حل کردیم. فرمو جدید میکنم، خامش میکنم، میریم سراغ اسلایدمون و مثال 5. دریافت نقدی صندوق مبلغ 17000 ریال از مشتری آقای حکیمی بابت طلب قبلی. خب آقای حکیمی به ما یه مبلغی بدهکار بوده، 17000 ریال بدهکار بوده، اومده به صورت نقدی به ما داده. سندش خیلی راحته. بانکمون، صندوقمون افزایش پیدا میکنه، بدهکار میشه. حسابهای دریافتنی آقای حکیمی کاهش پیدا میکنه، بستانکار میشه، چون طلب ما از آقای حکیمی باید کاهش پیدا کنه وقتی پول ازش میگیریم. دریافت طلب از آقای حکیمی. 2 تا اسلاید باز میکنم، اینجا کپی میکنم، تو شرحها پیستش میکنم. در بخش بالا خب من صندوق ریالیمو انتخاب میکنم، در بخش پایینم دریافتنی می نویسم که حسابهای دریافتنی رو پیدا کنم. در نهایت در اسلاید بالا که صندوقه، پول به کدوم صندوق رفته؟ فرض میگیریم صندوق دفتر مرکزی. این پایینم حسابهای دریافتنیمون به تفصیل چه شخصی باید باشه؟ حکیمی. حکیمی رو اینجا فکر کنم داشته باشیم. این آقای حکیمی بود، این خانم حکیمی. بذارید آقای حکیمی بسازیم. خب اینجا میگیم حسن حکیمی. خب ذخیرهش میکنم. چرا باید 2 تا حکیمی داشته باشیم؟ خب الان 17000 بدهکار میشه صندوق ما، افزایش پیدا میکنه چون پول از آقای حکیمی گرفتیم. اون برم حسابهای دریافتنی تجاری کاهش پیدا میکنه، طلبای ما کاهش پیدا میکنه. تمام. مثال 5 هم تموم شد. بریم سراغ مثال بعدی. مثال 6، خرید وسیله نقدی جدید به مبلغ 250000 ریال و پرداخت به صورت چکی با سررسید تاریخ 15/3/1402 به شماره فلان از محل حساب بانک سامان در بخش خانم امانی. چقدر طولانی. میگه یه وسیله نقلیه خریدیم، حالا ماشین، موتور، هر چیه، به مبلغ 250000 ریال و پولش رو به صورت چکی دادیم. سررسید چک هم بوده 15/3/1402. بچه‌ها من راستی تاریخ‌ها رو اصلا تو اسناد قبلی تغییر ندادم، متاسفانه یادم رفت. الان که اینجا تاریخ و اشاره کرد یادم اومد. حالا ولش کنید دیگه. اینو درست ثبت می‌کنیم الان. ببینید الان خرید وسیله نقلیه 250000 تا بوده و از طرفی چک دادیم برای 1 ماه دیگه. خود سند تاریخش این قرمز است. ببینید ما 15/2 رفتیم ماشین رو خریدیم، چکی که دادیم برای 1 ماه دیگه تاریخش باید بخوره و وصول بشه. ثبتش رو چجوری میزنیم؟ ثبتش باید اینجوری باشه: وسایط نقلیه، خب دارایی دیگه، حساب معین وسایط نقلیه بدهکار میشه، افزایش پیدا میکنه چون یه ماشین جدید داره وارد مجموعه میشه. از اون ور اسناد پرداختنی که یه بدهیه افزایش پیدا میکنه به خانم امانی. به همین راحتی.
بریم روی سپیدار، یه فرم جدید میزنیم، تاریخ رو میزنیم 1402. کی بود؟ در واقع بود 15/1400. همچین اشتباه زدم، یه همچین تاریخی داشت. اینجا میگیم خرید وسیله نقلیه جدید برای مجموعه به صورت چکی به شماره چک 154785. این شماره چکه بود، حالا برگردید خودتون میتونید ببینید. و سندی که باید ثبت بشه، یه طرف اینجا باید یه حسابی داشته باشیم به اسم وسایط نقلیه. ببینید وسایط نقلیه رو، این حساب جزو دارایی‌های ثابت ما. اگه بخوام تجزیه و تحلیلش هم بهتون نشون بدم، توی دارایی‌های غیر جاری، دارایی‌های ثابت مشهود، ما یه چیزی داریم به اسم وسایط نقلیه. کنار زمین و ساختمان و اینا میتونید ببینیدش. تفصیلی نداره، لازم هم نداریم حتما داشته باشیم تفصیلی ازش. در سمت بستانکار هم ما باید اسناد پرداختنیمون رو بیاریم. اسناد پرداختنی ریالی خانم امانی. امیدوارم که امانی رو داشته باشیم. نداریم، پس میسازیمش. اینجا میگی مثلا سهیلا امانی، ذخیره میکنیم. خب اینجا سهیلا رو کجا رفت؟ اسما چی شد؟ ستونش احتمالا دستم خورد حذف کردم. دوباره بذارید عنوان رو بیارم. اومد. خب سهیلا امانی این بالا انتخابش میکنم. این شرح رو هم برای اینکه دوباره شرح ننویسم کپی میکنم. مبلغ چقدر بود؟ 250,000 تا. وسایط نقلیه افزایش پیدا میکنه، بدهکار میشه. بدهیای ما هم افزایش پیدا میکنه و چون ماهیت اسناد پرداختنی بستانکاره، پس با افزایش باید بستانکارش کنیم. این فرم رو هم ذخیره میکنم. خب احتمالاً سناریوی بعدی میشه وصول همین چکی که ما به خانم امانی دادیم. بله اینجا گفته شماره چک 154785 توسط خانم امانی نقد شد و مبلغ آن از حساب بانک کسر شد. بچه‌ها ببینید اینجا تاریخ سررسیده چک 15/3 بوده. ما تو سناریوی 6 در تاریخ 15/2 سناریوی 7 میرسیم به 15/3 و به تاریخ سررسیده این چک میرسیم. پس و فرضمون اینه که رسیدیم به این تاریخ و خانم امانی رفته این چک رو نقد کرده و پولش رو از حساب برداشت کرده. ثبتش چجوری میشه؟ خب ما اسناد پرداختنیمون به تفصیل خانم امانی که بدهی ما بود کاهش پیدا میکنه، بدهکار میشه. چون ماهیت اسناد پرداختنی بستانکاره، پس با کاهش بدهکار میشه. موجودی بانک ریالیمونم بدهکار میشه، بستانکار میشه ببخشید، یعنی کاهش پیدا میکنه. خب بریم سراغ سپیدار و این ثبت رو هم بزنیم به عنوان آخرین ثبت این جلسمون. جدید رو باز میکنم. اینجا میگم نقد کردن چک شماره 15/4785 توسط خانم امانی. 2 تا آرتیکل باز میکنم. یه طرف میگم اسناد پرداختنی ریالی به تفصیل خانم امانی که اینجا هستش. بخش پایینم خب از بانکمون برداشت کرده. وقتی چک وصول میشه از بانک قاعدتاً که همیشه موجودی بانک ریالی رو میارم به تفصیل بانک سامان. بانک سامان چرا اون پایینه؟ بیا بالا. خب اومد بالا. اینجا دوباره شرح‌ها رو کپی میکنم. مبلغش چقدر بود؟ 250,000 تا. 250,000 تا اسناد پرداختنی کاهش پیدا میکنه، بانکمونم کاهش پیدا میکنه. تمام. آخرین رویدادمون هم ثبت کردیم. با نحوه ثبت این سناریوها هم آشنا شدید. اگه سوالی داشتید حتما تو بخش کامنت های یوتیوب و وبسایت بپرسید. ممنون که تا اینجا همراه من بودین و ویدیوها رو تماشا کردین. اگه از ویدیوهای حساب تویب خوشتون میاد میتونید ما رو در کانال یوتیوب سابسکرایب کنید. بچه‌ها تو قسمت قبلی ما یه قسمت پرسش و پاسخ در رابطه با حسابداری خزانه داشتیم. این قسمت هم که به یه تمرین پرداختیم. قسمت بعدی هم قراره یه تمرین دیگه حل بکنیم. اگه دوست داشتین تمرینای بیشتری از حسابداری خزانه ببینید در قسمت بعدی هم همراه ما باشید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.